به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 39. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. برای گرفتن ماهی آب را به هم بزنید. داوری، خشم و احساسات از نظر استراتژیک ضد تولید هستند. شما باید همیشه آرام و عینی بمانید، اما اگر بتوانید دشمنانتان را عصبانی کنید در حالی که خودتان آرام هستید، مزیتی قطعی به دست خواهید آورد. دشمنان خود را خارج از تعادل قرار دهید. در جایی خالی آنها چاشنی را پیدا کنید که از طریق آن بتوانید آنها را به صدا درآورید و رشته ها را در دست بگیرید. سرپیچی از قانون. در ژانویه 1809 ناپلئون آشفته و مضطرب از جنگ‌های اسپانیایی خود با عجله به پاریس بازگشت. جاسوسان و معتمدان او شایسته این مبنی بر توطئه وزیر امور خارجش تالیران با فوشه وزیر پلیس علیه او تایید کرده بودند. امپراتور شوکه شده بود و بلافاصله پس از ورود به پایتخت وزیران خود را به کاخ احضار کرد. به محض ورود آنها به جلسه او شروع به بالا و پایین رفتن کرد و به طور مبهم درباره توطئه گرانی که علیه او کار می کند، سفت بازانی که بازار سهام را پایین می آورند، قانونگذارانی که سیاستهای او را به تعویق می اندازند و وزرای خودش که او را تضعیف می کنند جستجو کرد. در حالی که ناپلئون صحبت می کرد، تالیران کاملا بی تفاوت به نظر می رسید. ناپلئون در مواجهه مستقیم با تالیران اعلام کرد برای این وزیران خیانت زمانی آغاز شده که به خود اجازه شک داشته باشند. با کلمه خیانت حاکم انتظار داشت که وزیرش بترسد، اما تالیران فقط لبخند زد، آرام و بی‌حوصله. مشاهده زیردستانی که ظاهراً در برابر اتهاماتی که میتوانست او را به دار آویخت آرام باشد، ناپلئون را به لبه پرتاب کرد. او گفت که وزرا بودند که میخواستند او بمیرد، ولی او یک قدم به تالیران نزدیک شد. بالاخره ناپلئون منفجر شد. او در چهره تالیران فریاد زد: تو یه ترسو و مردی بی ایمان هستی. هیچ چیز برای شما مقدس نیست. پدر خودت رو می فروختی. من تو رو غرق ثروت کردم، اما هیچ کاری نیست که به من صدمه بزنی. وزیران دیگر با ناباوری به یکدیگر نگاه کردند. آنها هرگز این ژنرال نترس فاتح بیشتر اروپا را اینقدر بی تفاوت ندیده بودند. ناپلئون ادامه داد: شما لایق شکستن مثل شیشه هستین. من قدرت انجام اون رو دارم، اما اینقدر تحقیر میکنم که شما رو اذیت کنم. چرا تو رو از دروازه های تویلری آویزون نکردم؟ خوشبختانه هنوز براش زمان هست. با فریادی که تقریباً از نفس افتاده، صورتش قرمز و چشمانش برآمده بودند، ادامه داد: اتفاقاً تو چیزی به جز جوراب ابریشمی نیستی. درباره همسرت چطور؟ تو هرگز به من نگفتی که سن کارلوس معشوقه همسرت بوده. تالیران با آرامش و کاملا متزلزل گفت: در واقع قربان، به ذهن من خطور نکرده بود که این اطلاعات هیچ ارتباطی با جلال اعلی حضرت یا من داشته باشه. پس از چند توهین دیگر ناپلئون رفت. تالیران به آرامی از اتاق گذشت و با لنگی مشخص خود حرکت می کرد، هنگامی که یک خدمتکار به او در پوشیدن عبای خود کمک می کرد. رو به وزیران همکار خود کرد. همه می ترسیدند که دیگر او را نبینند و گفت: آقایان، حیفه که یه مرد بزرگ چنین اخلاق بدی داشته باشه. ناپلئون با وجود عصبانیت وزیر خارجه خود را دستگیر نکرد، فقط او را از وظایفش برکنار کرد.
و معتقد بود که برای این مرد تحقیر مجازات کافی است. او متوجه نشد که این خبر به سرعت درباره غم و اندوه او منتشر شده است. اینکه چگونه امپراتور کنترل خود را کاملا از دست داده و چگونه تالیران اساساً او را با حفظ خونسردی و وقار خود تحقیر کرده است ورق برگشته بود. برای اولین بار مردم دیده بودند که امپراتور بزرگ خونسردی خود را زیر آتش از دست می‌دهد. احساساتی پخش شد که او در راه است. همانطور که تالیران بعداً گفت این آغاز پایانه. تفسیر: در واقع این آغاز پایان بود. واترلو هنوز 6 سال جلوتر بود، اما ناپلئون با تهاجم فاجعه بار خود به روسیه در سال 1812 به سرعت در حال شکست بود. تالیران اولین کسی بود که نشانه‌های افول خود را به ویژه در جنگ غیر منطقی با اسپانیا دید. زمانی در سال 1808 وزیر تصمیم گرفت که ناپلئون برای صلح آینده اروپا باید برود، بنابراین با فوشه توطئه کرد. این امکان وجود دارد که این توطئه هرگز چیزی بیش از یک ترفند نبوده باشد، وسیله‌ای برای هل دادن ناپلئون از لبه، زیرا سخت است باور کنیم که 2 تن از عملی ترین مردان تاریخ توطئه خود را فقط در نیمه راه طی کنند. آنها ممکن است فقط آبها را به هم زده و سعی کرده باشند ناپلئون را به یک گام اشتباه سوق دهند. در واقع چیزی که آنها دریافت کردند عصبانیت بود که باعث از دست دادن کنترل او برای همه شد. در واقع انفجار معروف ناپلئون در آن بعد از ظهر تأثیر منفی عمیقی بر وجهه عمومی او گذاشت. این مشکل در پاسخ عصبانی است. در ابتدا ممکن است ترس و وحشت ایجاد کند، اما فقط در برخی و با گذشت روزها و رفع طوفان واکنش‌های دیگری ظاهر می شود. خجالت و ناراحتی درباره توانایی فریاد کننده برای خارج شدن از کنترل و رنجش از آنچه گفته شده است با از دست دادن عصبانیت همیشه اتهامات ناعادلانه و اغراق‌آمیز می کند. با چند تا از این جورها مردم برای رفتنتان روزشماری می کنند. ناپلئون در مواجهه با توطئه‌ای بین 2 وزیر مهم او مطمئناً حق داشت که احساس خشم و اضطراب کند، اما با پاسخ دادن بسیار عصبانی و علنی او فقط ناامیدی خود را نشان داد. اظهار ناامیدی خود نشان دهنده این است که قدرت خود را برای شکل دادن به رویدادها از دست داده اید. این اقدام درمانده کودکی است که برای رسیدن به راه خود به یک تناسب هیستریک متوسل می شود. قدرتمندان هرگز این نوع ضعف را آشکار نمی کنند. در این شرایط ناپلئون می توانست چند کار انجام دهد. او می توانست به این واقعیت فکر کند که 2 مرد بسیار عاقل دلیلی برای مخالفت با او دارند و می توانست به آنها گوش دهد و از آنها بیاموزد. او می توانست تلاش کند تا آنها را به خود بازگرداند. حتی می توانست از شر آنها خلاص شود و زندان یا مرگ آنها را تبدیل به نمایش شومی از قدرت خود کند. بدون غم و اندوه، تناسب کودکانه و عواقب بعدی شرم‌آور، فقط یک قطع رابطه آرام و قطعی. به یاد داشته باشید که عصبانیت ها نه می ترسانند نه وفاداری را القا می کنند. آنها فقط شک و تردید و ناراحتی درباره قدرت شما را ایجاد می کنند. این فوران های طوفانی که ضعف شما را آشکار می کنند اغلب خبر از سقوط می دهند. رعایت قانون. در اواخر دهه 1920 هایل سلاسی تقریباً به هدف خود، یعنی به دست گرفتن کنترل کامل بر اتیوپی، کشوری که احساس می‌کرد به رهبری قوی متحد نیاز دارد، دست یافته بود. سلاسی به عنوان نایب السلطنه زائدیتو، دختر ناتانی ملکه فقید و وارث تاج و تخت، چندین سال را صرف تضعیف قدرت جنگ سالاران
سالاران مختلف اتیوپی کرده بود. اکنون تنها یک مانع واقعی بر سر راه او قرار داشت: ملکه و همسرش راسگولسا. سلاسی می‌دانست که زوج سلطنتی از او متنفرند و می‌خواستند از شر او خلاص شوند. بنابراین برای کوتاه کردن نقشه آنها، گوکسا را فرماندار استان شمالی بیگمندر و مجبور به ترک پایتخت کرد، جایی که امپراتور در آن زندگی می کرد. برای چندین سال گوکسا نقش مدیر وفادار را بازی کرد، اما سلاسی به او اعتماد نداشت. او می‌دانست که گوکسا و امپراتور در حال نقشه کشیدن برای انتقام هستند. با گذشت زمان هیچ حرکتی از سوی گوکسا انجام نشد. فقط شانس طرح افزایش یافت. سلاسی می‌دانست که باید چه کار کند. او باید گوکسا را بیرون بکشد، زیر پوستش برود و قبل از اینکه آماده شود او را وارد عمل کند. برای چندین سال یک قبیله شمالی آزبوگالاس در شورش مجازی علیه تاج و تخت، غارت روستاهای محلی و امتناع از پرداخت مالیات بود. سلاسی هیچ کاری برای متوقف کردن آنها انجام نداده و فقط به آنها اجازه داده بود که قوی تر شوند. سرانجام در سال 1929 به راسگولاسا دستور داد تا ارتشی را علیه این قبیله های نافرمان رهبری کند. گوکسا موافقت کرد، اما از درون جوشید. او هیچ کینه‌ای نسبت به آزبوگالاس نداشت و تقاضای مبارزه با آنها غرور او را جریحه دار کرد. او نمی‌توانست از این دستور سرپیچی کند، در حالی که برای تشکیل یک ارتش تلاش می‌کرد. شروع به انتشار شایعه‌ای زشت کرد: اینکه سلاسی با پاپ درگیر است و قصد دارد کشور را تبدیل به آیین کاتولیک رومی و مستعمره ایتالیا کند. ارتش گوکسا افزایش یافت و برخی از قبایل که سربازانش از آنجا آمده بودند مخفیانه موافقت کردند که با سلاسی بجنگند. در مارس 1930 نیروی عظیمی متشکل از 35,000 مرد نه در گالاس بلکه در جنوب شروع به راهپیمایی به سمت پایتخت آدیس آبابا کردند. گوکسا که از قدرت فزاینده خود مطمئن شده بود، اکنون آشکارا جنگ مقدسی را برای خلع سلاسی و بازگرداندن کشور به دست مسیحیان واقعی رهبری کرد. او تله‌ای را که برایش گذاشته بودند ندید. قبل از اینکه سلاسی به گوکسا دستور دهد که با آزبوگالاس بجنگد، حمایت کلیسای اتیوپی را به دست آورده و قبل از شروع شورش به چند تن از متحدان اصلی گوکسا رشوه داده بود تا در نبرد حاضر نشوند، در حالی که ارتش شورشی به سمت جنوب حرکت می کرد. هواپیماها بر فراز سر خود پرواز می کردند و اعلامیه هایی می انداختند که اعلام می نمودند بالاترین مقامات کلیسا سلاسی را به عنوان رهبر مسیحی واقعی اتیوپی به رسمیت شناخته و آنها گوکسا را به دلیل دامن زدن به جنگ داخلی تکفیر کردند. این اعلامیه ها به شدت احساسات پشت جنگ صلیبی مقدس را کمرنگ کردند و با نزدیک شدن به نبرد و حمایتی که متحدان گوکسا به او قول داده بودند نکردند، سربازان شروع به فرار کردند. هنگامی که نبرد فرا رسید، ارتش شورشی به سرعت سقوط کرد. رئیس گوکسا با امتناع از تسلیم شدن در درگیری کشته شد. ملکه که از مرگ شوهرش ناراحت بود چند روز بعد درگذشت. در 30 آوریل سلاسی اعلامیه رسمی صادر و عنوان جدید خود را اعلام کرد: امپراتور اتیوپی.
تفسیر: هایله سلاسی همیشه چندین حرکت پیش رو را میدید. او میدانست که اگر به رأس گوکسا اجازه دهد تا زمان و مکان شورش را تعیین کند، خطر بسیار بیشتر از این خواهد بود که گوکسا را مجبور کند طبق شرایط سلاسی عمل کند. بنابراین او را با آزاد دادن غرور مردانه‌اش به شورش واداشت و از او خواست به جای مردمی که از او متنفر بودند با افرادی که با آنها نزاع نداشت مبارزه کند. سلاسی با فکر کردن به همه چیز مطمئن شد که شورش گوکسا به نتیجه نخواهد رسید و او میتواند از آن برای از بین بردن دو دشمن آخرش استفاده کند. این جوهر قانون است. وقتی آبها ساکن هستند، حریفان شما زمان و مکان لازم را دارند تا اقداماتی را طراحی کنند که آنها را آغاز و کنترل می کند. پس آبها را هم بزنید، ماهیها را مجبور کنید به سطح بیایند و قبل از اینکه آماده شوند وارد عمل گردند. ابتکار عمل را بدزدید. بهترین راه برای انجام این کار بازی با احساسات غیرقابل کنترل است: غرور، عشق و نفرت. هنگامی که آب به هم می‌خورد، ماهی کوچولو نمی‌تواند جلوی طعمه را بگیرد. هرچه عصبانی تر می‌شوند، کنترل کمتری دارند و در نهایت در گردابی که شما ساخته اید گرفتار و غرق می‌شوند. یک حاکم هرگز نباید از روی عصبانیت ارتش راه اندازی و از روی خشم جنگی را آغاز کند. نکات کلیدی در قدرت: معمولاً افراد خشمگین مضحک به نظر می رسند، زیرا واکنش آنها نسبت به آنچه باعث آن شده است به نظر نمی رسند. آنها مسائل را بیش از حد جدی گرفتند و درباره آسیب یا توهینی که به آنها شده است اغراق می کنند. آنها به کوچکی آنقدر حساس هستند که این موضوع خنده‌دار می شود که چقدر آن را شخصی می کند. خنده‌دارتر این است که اعتقاد آنها به این است که طغیانشان به معنای قدرت می باشد. حقیقت برعکس است. نفاق قدرت نیست، نشانه عجز است. مردم ممکن است به طور موقت تحت تاثیر عصبانیت شما قرار بگیرند، اما در نهایت احترام خود را نسبت به شما از دست می‌دهند. همچنین می‌دانند که می‌توانند به راحتی فردی را با کنترل خود تضعیف کنند. با این حال پاسخ این نیست که واکنش‌های عصبانی یا احساسی خود را سرکوب کنیم، زیرا سرکوب انرژی ما را تخلیه می‌کند و ما را به رفتارهای عجیب سوق می‌دهد. در عوض باید دیدگاه خود را تغییر دهیم. باید بدانیم که هیچ چیز در حوزه اجتماعی و بازی قدرت شخصی نیست. همه در زنجیره‌ای از رویدادها گرفتار شده‌اند که مدت‌ها پیش از لحظه حال می‌گذرد. اغلب خشم ما از مشکلات دوران کودکی ما ناشی می‌شود. مشکلات والدین ما که از دوران کودکی خود آنها سرچشمه می‌گیرد، همچنین خشم ما ریشه در تعاملات زیاد با دیگران، ناامیدی‌های انباشته و درد و دل‌هایی دارد که متحمل شده‌ایم. یک فرد اغلب به عنوان محرک خشم ما ظاهر می شود. ما بسیار پیچیده تر و فراتر از کاری است که آن فرد با ما انجام داده است. اگر شخصی از عصبانیت شما منفجر شود و به نظر می رسد با کاری که با او انجام داده اید نامتناسب است، باید به خود یادآوری کنید که این کار منحصراً متوجه شما نیست. اینقدر بیهوده نباشید. علت بسیار بزرگتر است. به گذشته های دور باز می گردد. دهها آسیب قبلی را شامل می شود و در واقع ارزش آن را ندارد که بفهمیم. به جای اینکه آن را یک کینه شخصی بدانید، به طغیان عاطفی به عنوان حرکت قدرت پنهان نگاه کنید. تلاشی برای کنترل یا تنبیه شما که به شکل احساسات آسیب دیده و خشم پوشیده شده
است. این تغییر دیدگاه به شما امکان می‌دهد بازی قدرت را با وضوح و انرژی بیشتری انجام دهید. به جای واکنش بیش از حد و گرفتار شدن در دام احساسات مردم، از دست دادن کنترل آنها را تبدیل به نفع خود می کنید. شما سر خود را نگه می دارید در حالی که آنها در حال از دست دادن احساسات خود هستند. در جریان نبردی مهم در جنگ سه پادشاه در قرن سوم پس از میلاد، مشاوران فرمانده تساو اسنادی را کشف کردند که نشان میداد برخی از ژنرال‌های او با دشمن توطئه کرده و از او خواستند که آنها را دستگیر و اعدام کند. در عوض دستور داد اسناد سوزانده و موضوع فراموش شود. در این لحظه حساس نبرد ناراحت شدن یا مطالبه عدالت علیه او طنین انداز می شد. اقدامی خشمگینانه توجه به بی‌وفایی ژنرال ها را جلب می کرد که به روحیه نیروها آسیب می رساند. عدالت می توانست صبر کند. او به موقع با ژنرال ها برخورد می کرد. تساو سرش را نگه داشت و تصمیم درستی گرفت. این را با پاسخ ناپلئون به تالیران مقایسه کنید. امپراتور به جای اینکه توطئه را شخصاً بگیرد، باید بازی را مانند تساو می‌کرد و با دقت عواقب هر اقدامی را که انجام می‌داد سنجید. پاسخ قوی‌تر در پایان می‌توانست نادیده گرفتن تالیران یا بازگرداندن تدریجی وزیر به سمت خود و مجازات او باشد. خشم تنها گزینه‌های ما را قطع می‌کند و قدرتمندان بدون گزینه می‌توانند پیشرفت کنند. هنگامی که خود را آموزش دادید که مسائل را شخصی نگیرید و واکنش‌های عاطفی‌تان را کنترل کنید، خود را در موقعیتی بسیار قدرتمند قرار خواهید داد. اکنون می‌توانید با واکنش‌های احساسی افراد دیگر بازی کنید. ناامن‌ها را با به چالش کشیدن مردانگیشان و آویز کردن چشمانداز یک پیروزی آسان در برابر چهره‌هایشان وارد عمل کنید. وقتی هودینی توسط هنرمند فرار کمتر موفق کالپینی به چالش کشیده شد انجام دهید. یک ضعف ظاهری را آشکار کنید. هودینی به کالپینی اجازه داد که ترکیب را برای یک جفت کاف بدزدد تا حریف خود را به عمل بکشاند. سپس می توانید او را به راحتی شکست دهید. در مقابل متکبران نیز می توانید ضعیفتر از آنچه هستید ظاهر شوید و آنها را به اقدامی عجولانه طعنه بزنید. سانپین فرمانده ارتش چی و شاگرد وفادار سونتزو یک بار نیروهایش را علیه ارتش او رهبری کرد که تعداد آنها از هودینی 2-1 بیشتر بود. سانپین پیشنهاد کرد اجازه بدین که وقتی ارتش ما وارد شد 100,000 آتش، روز بعد 50,000 و روز سوم فقط 30,000 آتش روشن کنیم. در روز سوم ژنرال هودینی فریاد زد من میدونستم که مردان سانپین ترسو هستند و تنها پس از 3 روز بیش از نیمی از آنها ترک کردند. بنابراین ژنرال با پشت سر گذاشتن پیاده نظام سنگین خود که آرام حرکت می‌کرد تصمیم گرفت از لحظه استفاده و به سرعت در اردوگاه سانپین با یک نیروی مسلح سبک حرکت کند. سربازان سانپین عقب نشینی کردند. ارتش او را به گذرگاهی باریک کشاندند و در آنجا کمین و آنها را نابود کردند. با کشته شدن او و نابودی نیروهایش سانپین به راحتی بقیه ارتش خود را شکست داد. در رویارویی با دشمن سرگرم بالاخره یک پاسخ عالی بی پاسخی است. تاکتیک تالیران را دنبال کنید. هیچ چیز به اندازه مردمی که خونسردی خود را حفظ می کنند در حالی که دیگران خونسردی خود را
از دست می‌دهند خشمگین نیست. اگر ناراحت کردن مردم به نفع شماست، روی حالت اشرافی و بی‌حوصله تأثیر بگذارید. نه مسخره کننده و پیروز، بلکه به سادگی بی تفاوت است. این باعث روشن شدن فیوز آنها می شود. وقتی با عصبانیت خود را خجالت می کشند. چندین پیروزی به دست آورده اید. یکی از این پیروزی ها این است که وقار و خونسردی خود را در برابر کودکانه بودن آنها حفظ کرده اید. تصویر: برکه ماهی، آبها شفاف و آرام و ماهی ها به خوبی زیر سطح هستند. اگر آبها را هم بزنید پراکنده می شوند. اگر کمی دیگر آن را هم بزنید عصبانی می شوند، به سطح می آیند. هر چیزی را که نزدیک می شود گاز می گیرند، از جمله یک قلاب تازه تومه گذاری شده. قدرت: اگر حریف شما تند مزاج است، سعی نمایید او را عصبانی کنید. اگر مغرور است، تلاش کنید خودخواهی او را تشویق نمایید. کسی که در به حرکت درآوردن دشمن مهارت دارد، این کار را با ایجاد موقعیتی انجام می‌دهد که بر اساس آن دشمن عمل کند. او دشمن را با چیزی که یقین دارد به دست می‌آورد. وسوسه می‌کند. او با نگه داشتن طعمه دشمن را در حرکت نگه می‌دارد و سپس با نیروهای چیده شده به او حمله می‌کند. سانتزو، قرن 4 قبل از میلاد. تغییر روی کرد: وقتی با احساسات مردم بازی می کنید باید مراقب باشید. از قبل دشمن را بشناسید. برخی از ماهی ها بهتر است در ته استخر باقی بمانند. رهبران شهر سور، پایتخت فینیقیه باستان، مطمئن بودند اسکندر مقدونی که مشرق زمین را فتح کرده و به شهر آنها که به خوبی روی آب محافظت شده بود حمله نمی کند، آنها سفیران خود را نزد اسکندر فرستادند و گفتند که اگرچه او را به عنوان امپراتور به رسمیت میشناسند، به او یا نیروهایش اجازه ورود به سور را نمیدهند. این کار او را خشمگین و بلافاصله محاصره کرد. 4 ماه شهر مقابل او ایستادگی کرد و سرانجام او به این نتیجه رسید که این مبارزه ارزشی ندارد و با تیرها کنار خواهند آمد. اما آنها که احساس می کردند قبلا اسکندر را طعمه خود کرده و از آن دور شده اند، مطمئن بودند که می توانند با او مقاومت کنند. از مذاکره امتناع کردند. در واقع آنها رسولان او را کشتند. این امر اسکندر را از لبه خارج کرد. حالا برای او مهم نبود که محاصره چقدر طول بکشد یا به چه میزان ارتش نیاز دارد. او منابع داشت و هر کاری که لازم بود انجام میداد. او حمله خود را چنان شدید آغاز کرد که طی چند روز سور را تصرف کرد. آن را به آتش کشید و مردمش را به بردگی فروخت. شما می توانید قدرتمندان را طعمه و آنها را وادار کنید تا مانند سانپین نیروهای خود را متعهد و تقسیم کنند. ابتدا آبها را آزمایش کنید. شکاف قدرت آنها را پیدا کنید. اگر شکافی وجود نداشته باشد، اگر آنها به شدت قوی هستند، با تحریک آنها چیزی برای به دست آوردن و همه چیز برای از دست دادن ندارید. با دقت انتخاب کنید که به چه کسی را طعمه می کنید و هرگز کوسه ها را تحریک نکنید. بالاخره مواقعی وجود دارند که یک انفجار خشم به موقع می تواند برای شما مفید باشد، اما عصبانیت شما باید ساخته شده و تحت کنترل شما باشد. سپس می توانید دقیقاً تعیین کنید که چگونه و روی چه کسی سقوط خواهد کرد. هرگز واکنش هایی را تحریک نکنید که در دراز مدت علیه شما کارساز باشند و به ندرت از سائقه های خود استفاده تا آنها را ترسناکتر و معنادارتر کنید، چه به صورت هدفمند انجام شده باشد و چه نباشد. اگر طغیان‌های شما بیش از حد تکرار شوند، قدرت خود را از دست
خواهند داد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.